سلام، قربونتون. حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب باشین و در سلامت. خوش اومدین به یه اپیزود دیگه در آشپزخانه تیوسی و امروز مهمان داریم. مهمان ما که البته میشناسیدش، قبلا هم مهمون تیوسی بوده، الهام جون قراره بیاد امروز پیش ما و قراره کار باحالی بکنیم. راستشو بخواین نمیدونم آیا من مجازم که لو بدم یا نه، ولی حالا در گوشی بهتون میگم. میخوام که با الهام جون سوشی درست کنیم، اما نه هر سوشی، سوشی گیلانی. بنابراین خب من بابتش هیجان زدم و در اون سمت کار باحالی که قراره بکنیم اینه که خیلی زود، چیزی نمونده، شاید مثلا نیم ساعت سه دیگه من قراره که او رو در بازار ببینم و میریم با هم خرید و خریدای امروزمون رو اونجا میکنیم. من یه لیستی از چیزایی که نیاز دارم و ردیف کردم، اونها رو میخرم و برای امروزم این چیزایی میخوایم. برمیگردیم و بعد من دوباره به شما برمیگردم. اما قبلش برای ناهار چه تدارکی دیدم میخواستم بهتون بگم. خیلی ساده، به خاطر اینکه راستشو بخواین من با خودم فکر کردم غذا امروز یه مقداری باید کارهاش از قبل انجام بشه و غذای زیاد وقت بری نباشه. اینجا که میبینید ایشون مرغیه که مرینیت شده، در واقع مرینیت ترش شده، همون مرینیت که ما در گیلان بهش میگیم کباب ترش. ترکیباتش چیه؟ گردو داره، سبزیجات معطر داره، رب انار داره، آب انار داره و یه سری ادویه که اگر دوست داشته باشین اون رو باید با هم درست میکنیم. من چون برنامه امروز نبوده من کارش رو از دیشب کردم. دیشب نه، فکر میکنم مثلا 5 صبح سرخیز بودم. آره، این الان حسابی مرینیت و مزه‌دار شده. الان درش رو باز کردم باورتون نمیشه چه عطری اینجا رو فرا گرفته. میدونین هم باید فیلم بگیرین هم از مهموناتون پذیرایی کنین دیگه. یعنی اونم بخشی از کاری بوده که من باید میکردم. یعنی هم خودم آماده فیلم برداری میکردم و هم اون همه کاراش رو کردم. بنابراین حسابی فکر کنم میام سریع برنجام میپزم، اینم میره اون تو، میشینم با مهمونام صحبت میکنم. اون بخشیه که احتمالاً بچه‌ها قراره فیلم برداری کنن و بعدش دیگه ویدیوی ما دیگه. خیلی صحبت کردم، قربونتون. بریم ببینیم چطور میشه. ایده زیادی ندارم، میدونم فقط خوب میشه. بریم ببینیم چی پیش میاد. بکردیم؟ خب سلام علیکم. ببخشید تازم من چه شروع شاهکاری. سلام علیکم الهام جون، حال شما خوب هستی؟ خیلی خوش اومدی، قربونه صفا آوردی. من به بچه‌ها یه توضیح خیلی اولیه دادم که قراره چه کار باحالی بکنیم، چون من خودم خیلی ذوقشو دارم، ولی اون موقع اینقدرم نمیدونستم که چیا میگیریم چی میشه. چقدر باحال که یه عالمه کارو تو بازار متوجه شد. یعنی خلاصه بازار تصمیم گرفتیم، یعنی دیدیم مواد اولیه رو. حالا میخوای تو بگو چی میکنی؟ آشپزی از بازار شروع میشه دیگه. آشپزی از خرید شروع میشه. واقعا میتونه اینطوری باشه. بهترین نوع آشپزی اینطوری. رنگاتو انتخاب کنیم، پالتتو بچین. خب ما میخوایم جسارت کنیم سوشی درست کنیم با تمام متریال ایرانی. جای نوری هیچی به ذهنمون نرسید. من خودم به برگ مو فکر کرده بودم، افشینم همزمان بهم گفت منم به برگ مو فکر کردم، ولی خب الان فصلش نیست. نه. حالا ما یه ذره برگسی گرفتیم مثل روبان طور، یعنی آره یه دونه بدون نوری میپیچیم دیگه. و باقی هم که موادی که گرفتیم بومی. الهام جون خیلی خوش اومدی. بگو چرا میخندیم. ما یه ذره سلام علیک کردیم، یه ذره صدا ناجور شد از اول. من میکروفونمو کرده بودم. آره. ولی خب دوباره بگم خوش اومدین ایرادی نه، باحاله. خوش اومدین. قربونت برم. هر وقت بگی خوش اومدی من قند تو دلم آب. خب ما
بچه با آب و تاب گفتم دفعه دوم سختمه. همیشه همینطوره. من قبل ویدیو خراب کردم بعد دفعه دوم میام همونا رو تکرار کنم. آره. دیگه بی‌انگیزه شدم. سوشی درست کنیم و داشتیم میگفتیم با الهام جون که من صبح یه توضیحاتی دادم سر سوشی و یه فکرایی تو ذهنمون بود، با هم صحبت کردیم، رفتیم بازار، غافلگیر شدیم، انقدر چیزای هیجان انگیزتر رو باحال دیدیم که بیشترش کردیم. یه جاهایی رو همونجا یه ایده به ذهنمون رسید و خلاصه الان برگشتیم. الان اینا رو خرید کردیم و آره. بخوایم سوشی درست کنیم. اشبل شور گرفتیم، اون رایحه ماهی رو بهمون بده. یه چیزی گرفتیم یه جور چکیده است که به محلی بهش میگن سوره. برگ سیر گرفتیم. آره و نکته جالب اینه که برای برنج یه برنجی در گیلان داریم که خیلی شبیه، حداقل تا حد زیادی شبیه به اون برنج. بذار برم برنج سوشی بیارم. آره خب برنجمون رو پختیم ولی توضیح میدیم بهتون الان الهام. آره دیگه میتونن به جای برنج سوشی اینطوریه، کپل و گرد و این شکلی. گفتش که اینو باز نکن، من میخوام برنج حسنی گرفتم کپل کوتاهه و تا حد زیادی بهش نزدیکه. حالا عمل کردیم الان الهام جون میبینه میگه به ما دیگه جو مثل برنج ایرانی یه ذره شفت تور پختیم دیگه. ما به نسبت 1 به 1 بهش آب ریختیم. آره. ولی یه نکته‌ای که تو برنج سوشی هست برای اینکه خیلی استیکی نشه و آره. چسبناک نشه و تو بتونی راحت پهنش کنی اینه که چند بار اینو توی آبکش میشورن. بله. خب الان ما اینو باید بریزیم توی کاسه چوبی، چون ژاپنی‌ها میگن که حتما باید تو کاسه چوبی باشه. تو میدونی که سوشی از کجا اومده؟ از کجا اومده یا چرا اومده؟ چی شده که سوشی شده؟ این روایت متفاوته. یکی از روایت‌های یه چیزی که من شنیده بودم این بودش که از اون خیلی چیز شده، از تقدس برنج بوده، یعنی اصلا برپایه برنج دیگه و این که این شکلی بوده برای اینکه خیلی اهمیت داشته براشون، نمیخواستن خیلی اسراف و اینا بشه، این یک جا جمع شدنه. آره. چه جالب. نه سوشی مال چینه. ماهیگیرای چینی برای اینکه بتونن ماهیشون رو سالم نگه دارن توی جلبک میپیچیدن و خب برنجم که همیشه میخوردن. بعد این لقمه قاضیه یواش یواش ژاپنیا برداشتن و یه مدل هم دارن که زیر برنج میذارن، برنج اسیدی میشه، ماهی چند ماه میمونه ولی بعد چند ماه اون برنج رو میریختن دور دیگه. اون خوشمزه نبود ولی ماهیه رو سالم نگه می‌داشت. خیلی شگفت انگیزه. این برنجه و این جلبکه که میچسبونش که بهش میگیم نوری، حالا من نشون میدم، و برنجه محافظت میکنه از ماهی. آره این سرکه سیب ما، حتی اینم به جای سرکه برنج ژاپنی سرکه سیب آوردیم، شکر. من نصف اینو میریزم، نمکش هم یه ذره بیشتر بهش. بس گفتم حاجی دستم نمکی. این ایتالیایی‌ها میپاشن پشتشون، دیدی تو آشپزی نمکو میپاشن پشتشون، میگن ما که میمادیم به پیش بنده. آره حالا اینو یه نیمچه حرارتی میدن. بله اصلا باید حرارت بخوره ولی ما به بینندگان عزیز عذرخواهی میکنیم نیمچه حرارت نمیدیم. اگه ندم اینجوری میمونه و این در شأن ما نیست. ببین یه چیزی بهت بگم، وقتی سرکه سیب میریزی بهتره که یکم رقیقش کنی چون خیلی اینو تند میکنه. آره باشه رقیقش میکنم الان برات. چطوری برای هر چیزی بهترین وسیله رو یهو میداری؟ من یه ذره مرگ کجت دارم به خاطر نه اسمش این نیست، هوش عجیبیه. حل شد. قاشق چیزی داریم؟ بله بفهم. قاشق چوبی داریم. این سرکه رو حالا اونا خیلی جدی ان دیگه، ما نصفشو میریزیم برای اینکه نصف برنج داریم. میخوام برنجمو گرم نگه دارم. این برنج، دمای برنج مهمترین چیزه دیگه. الان ما اینو قاطی میکنیم تا بیایم بپیچیم یه ذره خنک میشه. این نصف اینو میریزیم چون نصف برنجم اینه. اون همش بود. آره دیگه نصف اینو میریزم، خیالت راحت. تلفیق من و تو اینقدر دقیق و حساس و یه کلاژ مثلا در سیستم ژاپنی حتما باید این دستت باد بزن باشه و این دستت هم بزن، یه چیز خنده‌دار عجیبی و ابزار مخصوص هم زدن دارن. آره یه چیزی مثل یه آره. و نوع برخوردشون با برنج اصلا خیلی چیزه. خیلی هر چی بیشتر میفهمم و میبینم و یاد میگیرم میفهمم که هیچی نمیدونم. یعنی برو این کاسه آب بیار.
اونامونو چیز نکنیم. اونامونو بقیه چیزامونو. آها. خب ما میتونیم برنجمون رو پهن کنیم. باش. اونامونو تصمیم بگیر. بهتر نیست؟ باش. اینم با یه دونه دستمال نخی ترجیحاً خیس مراقبت میکنیم. سلفون بیارم؟ معمولا روی این سلفون میپیچن. یاد بدیم آره لای اینا هی برنج میره و اصلا در آوردن شستنش تقریبا محاله. من برای تو سلفون بپیچم. بپیچ ببینم. الان به بهترین نه همه کارا رو به بهترین نحو انجام. این اگه گفتی بخوای زود ور بیاد بعد چیکار کنی؟ این جنسش خوبه. ولی بعد بذاریش تو فریزر. به این سمت. مازاد بره پشت. اونجا اینو نگه میداری؟ نه تو رو خدا یه دور دیگه میخواد؟ آره بریم محکم شه باز نشه بابا. بیا قربونت. خب عالی شد. الان این اسم این چیه؟ اسم این مته؟ سوشی مت. ژاپنیشو میخواستم. قربونه این کاره. گفتم شاید مثل نوری اسم داره. حتما داره بابا. اونی که به من این نوریار میفروشه میگه جوربرگ نمیخوای؟ بچه ها شما میتونید برید تبلیغ ببینید. کوتاه کنم یه ذره اول. ما به این پشتش کاری نداریم که. میخوای پشتش هم پشت کنی؟ نه باش ببخشید. واقعا کار 2 نفر است. یه کارایی کار 2 نفر است. مثل بستن دستبند. خب این حالا نوری بدی. خیلی بامزه است. من یه دفعه اینا رو بردم بوشه مرطوب بود دیگه. اینا تبدیل به رفت. خاطرات خرابکاری من یه دیوانه. خب 2 سمت براق و یه ذره زبر داره. یه ذره ماته که ماته یه خطایی داره. خیلی راحت تر. طبیعتاً براق برای پرزنت کردن. بله اینم فقط برای پرزنت کردن. گاهی آدما میگن روی این ورش بیشتر میچسبه. نه ربطی نداره. خب بفرمایید. پیاله آب. آره اینو آب یا گاهی دستشون رو روغن میزنن فرق نداره. آره دستو خیس میکنن. و چجوری یه ایتالیایی فوش حساب میشه اگر که پاستا رو بشکنی. ژاپنی هم اگر که اینو با دستکش درست کنی بگم که خب یک اندازه میگن یک پرتقال کوچک. شما ما سیب یاد گرفتیم. اینو ور میدن. خیلی هم قشنگ ور میدارن. اصلا چیز میکنن. بعد خود چیدنشون حالا مثلا خیلی از این بالا میچینن میان بالا ولی خود چیدنش این شکلیه که اینو اول اینجوری میکنن بعد اینو میکشن اینجا. یعنی اصلا یه رقصه واقعا. این دستتونم که تو آب میزنین که نچسبه خیس نباشه به محض اینکه چکه کنه نوریتون رو از دست میدین. یه بخش بالا خالی میمونه. تقریبا نیم سانت بالا خالی میمونه برای اوراماکی که در واقع نوری بیرونه. بله برنج داخل. همیشه یه دستمال بغل دست آشپزی که سوشی درست میکنه هست. حالا ما میخوایم متریال بپیچیم. چی بذاریم؟ داداش من دنبالش چی
من راستش فکر کردم که خب ما داریم کاری که در واقع میکنیم، ما یه چیزی توی گیلان داریم که مخلفات کنار غذا محسوب میشه. اشبل ماهی میتونه باشه، ماهی دودی میتونه باشه، گردو میتونه باشه، باقالی میتونه باشه، زیتون میتونه باشه. باقالی تازه پیدا نکردیم، فصلش نیست. آره. و دیگه ماست چکیده، تروب داریم، خیار داریم. خب الان خیار فکر میکنی خورد کنم؟ آره. خیار سوشی رو تخمش رو باید گرفت دیگه، یعنی این قسمت رو حتما بعد ازش جدا کنی وگرنه این آبش پس میده و سوشی رو وسطش نباشه، خراب میکنه. آره. حالا میتونی انتخاب کنی از اول برداری یا میتونی برش هاتو بزنی بعد دو طرفش رو خالی کنی. خواستم برات اینجوری کنم، چیکار بگیرم. یعنی چی؟ این چی میگی؟ میتونی؟ این یه سامورایی خیار بوس میکنه. عمرم من بتونم مثلا نمیدونم چی میگه نمیدونم. خب اینو تازه باید ببرم. آره. به نظرم کار بسه. خب اینا رو خیلی ها میگن وسط، خیلی ها میگن 1/3. من همیشه اینجا راحت ترم. آره. که روایت زیاد هست. خب بخش هیجان انگیز. گردومونم خورد کنیم. اونو چیز کرانچی میریزم توی سوشیشون. کنجد. آره. همین. به نظر میتونیم اون سوره رو بذاریم یکی دیگه که مدل اون فیلادلفیا روله. آره ولی هر سوشی یک سوسی میخواد. آره. یک چیزی به عنوان اون سس میخواد. سوسی که برای سرو میزنن توشو میگیم. نه سوسی توش میزنن همیشه. حالا میخوای من اینو تو میخوای فیلادلفیا درست کنی، من همینجوری اینو بزنم. اگه راه میده بزن. همه چی راه میده. اینه واسابی که اینطوری با شست میکشم و معتقدن که با قاشق کشیدن توهینه بهش. شما سخت میگیرین آقایونه. چیزای سامورایی. بزن بره دیگه، چی میخوایم بخوریم. خب اینم با دست. آره دیگه این که اصلا دیگه دسته. خیار این چی؟ دیش نیست. بزنیم. باحاله. پیاز چم میشه. پیاز چم خیلی خوشمزه است. پیاز چم باحاله. خیارا رو ریختی تو این ماسا. میدونی که شما نمیتونی هم اینو اینجوری بری. باید این لایه هم یه تیکه رو اشتغال کنه. چی؟ هیچ وقت فارسیم خوب نبوده. چقدر همینجوری خوشگله آدم یه دلش دفعه نمیاد رفتم رستوران گفتم زیتون پرورنده میخوام. کجات میاری؟ خب بپیچین؟ آره دیگه. با اجازه. خب اون جایی که گفتم که نشینیم برای اینکه هیچ کس سوشی رو نشسته نمیبینه. اینو میاریم، اجزایی که داریم رو با 4 انگشتمون میگیریم. یه قسمتی از این مته هست که قرار اینو لمس کنه. خب اون قسمت رو ما فشار میدیم. آها. و مراقبیم که این تهاش هم همینجوری فشار داده بشه. متو از سوشی باز میکنیم و سوشی رو یه هله دیگه میدیم. بلدی یا؟ خب دارم یاد میگیرم. یه شیوه دیگه جالبه برام. این شیوه دیگه. آره دیگه. و دوباره اینطوری و متو یه هله دیگه میدیم. این هم توش حرف و حدیث زیاده ولی شما میتونی اینو برگردونی و تیکه آخری رو اینجوری کنی. حالا یه سوشی داری که یه شکل این شکلیه. خب درسته. اول اینا رو حتما تمیز میکنی. حتما این زیر باید تمیز باشه، مت باید تمیز، حتما باید تمیز باشه. بعد افشین جان اینو میذاری این رو و حالا سوشی تو قالب میگیری. اولین کاری هم که میکنی اینه که سر و تهش رو با لبه یه چیز فیکس میکنی که بیرون زدگی نداشته باشه. درسته؟ حالا میتونی اینجوریش کنی که مربعشه، که میتونی دایرهش کنی و یه فرمی بهش میدی.
یه ذره چاقو باید چیز چاقوی کنم. سوشی هم که میدونی یه چیز درازه. دیگه واقعا تو خرجای ما سال 12 سوشی چاقو نمی گنجه. چاقوی مخصوصش تو داری؟ آره من یکی دارم. خیلی باحال. نه از اون سامورایی ها، ولی همین چاقو سوشی ها دیگه. امتحان کن. سوشی پیچیدنش ولی بریدنش خیلی سخت. سخت‌تره. بخاطر همین میخوام تیز باشه. سوشی رو از وسط نشونه میگیریم و یک برش خیلی سریع میدیم. چاقو رو نوکشو میزنن تو آب و اجازه میدن که این مایع بره. این دیگه میاد چیزای در راستای استفاده شده یه بار. این چیزای ژاپنی هست. چاقو رو تمیز میکنم. این کار رو با کیک تولدتونم بکنین. برش های کیکتون اگه آب داغ باشه که کیک اسلایس های تمیز در میاد. دوباره از وسط نصف میکنین. آقا قربون تو در نظر میگیریم پس ما 8 قطعه سوشی خواهیم داشت یا 4 تا؟ انتخاب شماست، ولی اینا رو اینجوری نصف میکنیم که تکه های مساوی داشته باشه. درسته. از اول اگه خرد کنیم ممکنه ولی چون قصد داری اینم دوباره دونست کنی. بله 100%. خب پس حتی اینم بعضیا نصف میکنن. خوشبختانه چاقوش تیزه. و دوباره اینو نصف میکنم و هرچی تیکه ها کوچیک‌تر میشه افشین خب بریدنش سخت‌تره. کلا بریدن سوشی کار آسونی نیست. یه ذره مهارت میخواد و چاقوی بسیار تیزی میخواد. خب اینم قطع سوشی خوب خوشگله. اولین سوشی گیلانیمون. یه رنگ قرمز کم داره. بعدیا قرمز میکنه. با چی؟ اون چیه؟ قنچه انار نر قرمزه. بیا. به نظر من خیلی خوشگله. چقدر این خوبه نه؟ آره با مزه است. چه جوری به فکر رسیدی تو گفتم یه چیز قرمز اینو بیاری؟ گفتی قرمز فکرم چی میتونه به اینا خود انار که آب داره. واقعا تو نابغه افشین. عرق در پیشانی من. نه خوبه که اینا رو بدونی چون تو زیادی متواضعی. شما دستور بدیم من براتون چیز بذارم. نه قربونت برم. به نظر تروب خوبه؟ خب انمی فالا. خب میخوای تو نصف کنی؟ احساس میکنم نصفش کوچیک نیست. کوچیک خوبه. 3/4 میخواستم. 3/4؟ خیلی خوب. اوه ماشاءالله دوست داری پلو. دست ما میده اما پلاخوریم. هیچی. ولی حالا با چیزی که تو کار کردی نسبت به برنجی که خودت دیدی فرق میکنه نه؟ ببین واقعا نه. ولی چی از این بهتر که میشه جایگزین براش پیدا کرد؟ نه واقعا همین. من فقط می‌خواستم چقدر فرق میکنه. به خدا عالیه. واه چقدر خوش عطره این نوری. خیلی ها بعدشون میاد. خیلی ها نه؟ بعد. خیلی خوش عطره برای من. خیلی خوشه. خب میخوای برات من زیتون خورد کنم؟ و میشه تو رو برام خورد کنی؟ تو وقتی اوشینو میداد زنده بودی؟ یعنی اون موقع در قید حیات نبودم. نبودی؟ چرا بابا؟ که ساعت 9 خیابونا خلوت میشه. چرا؟ ما دوست داشتیم. آره. خیلی کوچیک بودم. یعنی برای من یه ذره فیلم جدی بود ولی واقعا دوستش داشتم. اوشین برات جدی بود؟ آره خب بچه بودم دیگه. تهش سمندون میدیدیم. آره. تا حالا مثلا شده دوباره ببینی یه چیزی مثل اوشینو؟ تجربه داشتی؟ مثلا اونایی که اون موقع دوستشون داشتم و دوباره دیدم. یعنی مثل هم سمندون رو تازگی رفتم دوباره دیدم. بچه بودم میترسیدم ازش. و رفتم دوباره دیدم ای چه باحاله. درسته برای بچه‌ها یه ذره ترسناکه ولی الان برام خیلی باحال بود. دیدی اوشینا دوباره؟ حس چی بود بهش؟ که چقدر تو ساده بودی میشستی ظلم میزدی به این وای داره دروغ میگه. بعد این تیکه رو بریده این معلومه از اون اتاق نیامد بیرون. میدونی شیوچو بود شوهرش ریزوتو ریزوتو یایت همون الهی بمیرم برای خودمون. قشنگ بودیم به خدا. مگه
مگه میشه 9 شب خیابونا خلوت باشه دیدی و یکی توش باور میشه من هنوز بدبختی می‌بینی. سناریو زیاد یادم نیست چی شد چی بود ماجرا، من فقط یادم با تو رو آشپزی میکرد. همش بدبختی میکشید این طفل معصوم. آره بدبختی که میکشید. آره با تروب آشپزی نمیکرد. برنج و تروب چه میخورد؟ برنج و تربچه میخوردن. من راستش میخوام که یه ذره متفاوت از اون شه. خب با چی میتونم یه ذره متفاوتش کنم؟ تو دونه‌های انار به اون قشنگی داری؟ نه طعمی. زیتون خیلی هم به نظرم یه ذره سرکه‌ای و خشابی طعمش عوض میکنه. آره حسابی عوضش میکنه. زیتون ماهیشه دیگه. پیازچم راست میگه. پیازچه خیلی سوشی رو خوشمزه میکنه. خب از اون چیزا هم بذارم سوره. از چی؟ آها به نظر من رو به انار تو امتحان کن. خب باش. اوه چقدر تنده. تنده؟ سیاه بود. تنده آره خفن. سیاه تنده. یعنی میشد باش واسابی درست کرد. قشنگ تنده خفنه. من شنیدم واسابی فیکه. واسابی واسابی 90% فیکه. مثل عسل مثلا. واسابی اصلی اگر باشه تو باید اندازه سوشی بهش پول بدی. خیلی گرونه و میدونی که خودروه و تقریبا کاشتش محاله. خب برم رو به انار بیارم. اجازه بده. انواع رب‌های موجودیم. باری کلا. آلوچه، یه جور انار. اینم معلومه ترشه. من کلا ترشه. جان خودم. بو رو ببین تو. خب یه سوشی ترش درست کن. ژاپنی‌ها که این ویدیو رو نمیبینن که. نه. اوه چرا طول میکشه یه چیزی به اعصاب من برسه؟ اینم میچشی؟ آره بیا. اول بو کن. بوی یه باغ نارنج نمیده. چقدر خوش. این رب نارنجه. این قوام نارنجه. این 90 کیلو نارنجه. این یکی برای من آورده. الهی فداشم. آره از نمیدونم کجای شمال. نصفشو بخور. خیلی ترشه بچه. بالون پلو مرغ دوباره جمع کن. پلو مرغ خوشمزه نهار به ما داد. زفرم. خب این چه سوشی میشه؟ نه اون که اصلا خیلی اوضاع شد. اونو هیچی چروک میخوره. آره یک سوسی داره که این مواد رو هم سر جاش وای میسونه، همین که وقتی سوشی میخوری یه طعم خامه‌ای. فکر میکنی به اون پنیر رو به انار بزنیم چی میشه؟ نمیدونم بیا امتحان کنیم بیا. کار دیگه خودمون میچشیم بد بود. همه یه دیوونه بازیاشو میذاره من که میام. پرسه بخار پس آورده که من اینو با این قاطی کنم. بذار من یه ذره تلاش کنم. قاشق چای خود بیا هم خورد بیا. 2-3 قطره آب سیر ترشی بریزیم. به عنوان این رقیق کننده که باش بیاد. بیا بریم. ببین آشپزی همینه. من ستم میکشم این آب سیر ترشی که هیچی نیست. آهن. چون این آهن داره فسنجون رو سیاه کنه. پس از یکی دیگه آب سیر ترشی و اون. خب من رفتم اینو بشورم. عاشق پایه بودن میشم. پنیر رو من بزنم حاجی. به نظرم من اگه یه ژاپنی بودم از این خوشم میومد. تو میتونستی با مزه ترین ژاپنی دنیا باشی. ببین بهتر از اونه بیا. آره راضی؟ چی بخوریم؟ بذاریم ما اینا رو میذاریم دهنمون قیافه همون رو ببینیم. همیشه بهترین جاهای مواد غذایی مال سوشیه. ببین میذاری من اینو بزنم اینجا و بعدیشو زیتون بزنیم. آره گردو چطور؟ گردو که همیشه. بچه خوشگله. ببین این مواد غذایی بهتره که جدا جدا باشن که وقتی میپیچی این ظاهر تو همی نداشته باشی. بپیچی؟ بله.
جمع شد. به به. خب یه دونم. حالا اینو بیار سرشو درست کن. آره. بعد تهشو درست کن. قیدش. به به. بارکلا. قربون شما درس پس میدیم. آره جونتو نگاه چی ساخت. بله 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 بله. اوه این شد همه چی ایرانی. به به. چاقو رو بیار، اینجا رو ببر. حالا اینو برش بزن. فقط یه نکته بهت بگم، این برشتو تا ته نبر، تا همینجا برش که بزن بعد اون از اونا بشه کمک کرد که بشه که این راه نشه. اوکی. برش بزن بیا. اوکی. 1 2 3. نه چی نه؟ داری میبره دیگه. احساس کردم اون وسط به چیز تو رو به اون زوری که باید بیارم یه تیک بره. خب حالا عاشق این دزگیر قازام. از این ور که سالمه بازش میکنی. حتما باید این زیر تمیز باشه. کاماکازی. اوراماکی. ببین ریزوتو. شوهر اوشین بچه ها. آیا سوشی یک جور فینگر فوده؟ لابد فینگر فود. خب فکر کنم در 15 سال. نه میدونم منظورم که در اون کتگوری جا میگیره. نمیدونم حالا که ژاپنی‌ها اینجا نیستن. بله. افشین تو چجوری میبینی خارج از شهر زندگی کردن یعنی در واقع روستا زندگی کردن؟ میدونم 0 و 100 نمیشه حرف زد. آره من صرفا میتونم از تجربه خودم بگم یعنی، ولی قبلش برام جالبه که بدونم مثلا چیش برات تو تا حالا وسوسه شدی روستا زندگی کنی؟ همه یعنی از اون زمانی که من توی نمیدونم چه کتابی احتمالا فارسی خوندم خوشم به حالت ای روستایی. آره خود رنگ من دوست دارم. من می‌خواستم در روستا زندگی کنم تا وقتی که مثلا بزرگ شدم و رفتم مثلا فرنگ و با هیپیا معاشرت کردم و من به محض اینکه مثلا بتونم میرم روستا زندگی میکنم. ولی راستش خب توی 7-8 سال گذشته خیلی با کسایی که روستا زندگی کردن معاشرت کردن و الان یه جور دیگه فکر میکنم. فکر کنم مال سنم هم باشه ها، یا اصلا این فکر منه. بچه ها رأی تو زدن؟ نزدن، اصلا هم نگفتن. بله من فقط تماشاشون کردم. یعنی یاد گرفتم که یه چیزی رو به جای اینکه تصویرش رو ببینم خیس نباشه، به جای اینکه یه چیزی رو تصویرش رو ببینم تماشاش کنم. تماشا کردن بدون قضاوت فکر کنم خیلی توی تصمیم گیری میتونه اثر داشته باشه. دیگه برات به شکل حسرت نمونده؟ یعنی کافیه همین که میای یه دورو میری؟ نه من دوست دارم تجربهش کنم ولی راستش چیزشو ندارم. جیگرشو ندارم که اینقدر شهر دور بیام. یعنی اصلا اون مشکلاتی که تماشاشون کردم و خستم برای تحمل کردنش. کاملا میفهمم. اصلا تو توانم نیست که تحملشون کنم. کاملا میفهمم. یعنی اصلا فکر می‌کنم پای صحبت هر کی بشینی همه این چیز رو برای خودشون میبینن که یک روزی از شهر بکنن و برن توی، از جمله خودم سالها رویا میکردم با جزئیات. تو در شهر ناچار یک سری معاشرت ها احتمالاً داشته باشی دیگه، یعنی اون شلوغی رو به هر حال بخشی از زندگیته، ولی یک خلوتی داری که از اون شلوغی میگریزی و اون خلوت بخشی از ارادت، یعنی اراده میکنی بری تو خلوتت. یک چیزی که در روستا تجربه میکنی که خلوت به تو تحمیل میشه و یه ذره احساس میکنی که اختیارم کم شده. یه تناقضات اینجوری که نمیدونم، یعنی باحال بهش فکر میکنم و برام جالبه. دوستی دارم که بازیگرم هست. حالا به هر حال خیلی سعی کرد که اتفاق براش بیفته و بالاخره رفت و یه جشنی که راحت شدم و اینا. 1-2 سال بعد من دیدمش خیلی هم خوشحال و شاداب و خیلی آدم کندتری شده و کند به معنای تقبیح یک چیزی نمیدونم، کند قشنگی شده و شبیه همین غذایی که ما داریم درست میکنیم. به هم گفتش که الهام پریشب همسایه‌مون مهمون داشت و اینا برای خدافزی دم در بشن خدافزی میکرد و من پنجره رو باز کرده بودم که صدای هیاهو و خدافزی که همیشه بابتش
هرس می‌خوردم که ما ایرانی‌ها چرا دم در اینطور خداحافظی می‌کنیم. پنجره رو باز کردم که این صدای خداحافظی و این بوق زدن اشتباه اینا رو اصلا کلا آدمی چرا اینطوریه واقعا نمیفهمم. و همین هفته پیش یکی از دوستان مشترکمون به من گفتش که میدونی گاهی دلم میخواد که بشینم روی مبل تلفن رو بردارم و یه پیتزا سفارش بدم و یکی بیارش دم در و شما نمیدونید چقدر این از زندگی ما دوره. به نظر میاد آدمی تا ابد حسرت آنچه که نداره رو به یه شکلی خلاصه میخوره. الان فقط این یه چیز بده بذاریم اینو بکنیم توش بخوریم. اون دیگه. چی باشه؟ این موافقی؟ خالی؟ چاپستیک داری؟ چاپستیک هم دارم. میشم با دست بخوریم. با دست بخوریم. این چقدر رقیقه؟ خیلی رقیقه، مثل سویا سس دیگه. برا خیلی هیجان زدم. آره. ما یه دونه سوشی هم داریم که نوری نداره. بله. و چی میگن؟ نیگیری. آره. طرز درست کردنش رو دیدی؟ شبیه شعبده میمونه. که مشت این میکنن. بیرنجو بر میداره اینطوری میکنه ولی خب اون حتما یه لایه سرمن میخواد. بدون آره. اون اصلا نمیشه. من خیلی هم فکر کردم که چجوری میشه نیگیری درست کرد. به هیچ نتیجه‌ای نرسیدم واقعا. یه واژه‌ای داریم به اسم پلا مشته. بله. آره. این همونه. خیلی این همونه. آره. ولی خب یه کاری برای ماهیش بشه کرد. چی بذاریم؟ من که مثلا فیله دودی اگه میتونستیم فیله کنیم. بچه‌ها سوشی گیلانی با آب انار. خیلی هیجان انگیزه. برو بریم. کدوم برداشتی ببینم؟ میخوام همون طعمی که میچشی و منم بچشم. اشبال نداره، ببخشید دست میزنم. اشبال داره. این 1 2 3 ببینم چه زدی. چه ترشی. من خیلی خوشم. من اصلا انگار غذای گیلانی داری میخوری. آره. یعنی اینا که بچه‌ها خیلی خوشم. دورچینه و من عاشقشم. یه زیتونیشو بخوریم، اونم که چیزشه دیگه. این زیتون داره. این گیاهیه نه؟ اشبال نداره. این اشبال نداره. خیلی خوشمزه است. حالا من به رب ازگیلم فکر کردم به جای این. سلامت. اشبالیش حتی بهتر بر من. من یه اشبالی میدیدم با اجازه. واقعا قبول کردی؟ خیلی. همین الان نام خورده. این شکمه یا خندقه. به نظرم طعم کم رنگ. هر کسی غذای شمالی میخورد بله. این عالیه براش. آره. نوری هم که اصلا اون چیزی که حالا بود دریا و هر چیزی که میده اشبال بهش میگه زکی. به نظر راست میگه. آفرین. آره. به نظرم اشبال بیشتری میخوام. ما گارنیش. آره دیگه این نمک نداره. اون نمکشو چیز کرد. این کار تو خیلی دوست داشتم. حتی میدونی من به چی فکر کردم؟ یه نصفه گردو مثلا اینطوری نگاه کن. یا حتی چند تا دونه انار. آفرین، انار به نظرم خیلی خوشگله. خیلی کیف دادا. چقدر کار کردیم از تو. آره خیلی. این بار خیلی بیشتر بهم کیف داد. آره. خب نمیدونم، امیدوارم به تو هم خوش گذشته. هر دو نرم‌تر شدیم. فکر میکنم. آره. تو استحقاق هر چیزی که در این دنیا هر کی آرزوشو داره. همینطور شما. نه به خدا. نه به خدا جدی میگم. تا هفته دیگه مراقب خودتون باشین. امیدوارم لذت برده باشین. به نظر من که خیلی باحاله. واقعا تستش کنین. یعنی اگر اون غذای شمالی میخورین و اومدین پلو کباب شمالی خوردین، قبلش براتون از اینجور چیزا آوردن خوردین خوشتون اومده، سوشیش کنین. خیلی باحاله. قربونتون. ماش بیت.